شکر نعمتت افزون کند، کفر نعمت از کفت بیرون کند. و هر چیزی را خواستید خداوند برایتان داد، و اگر خوبی های خداوند را حساب کردنی شوید، حساب کرده نمی توانید. اما بعضی ها هستند به نفس خود ستم می کنند و ناسپاس هستند. هر یک روز نو، هر یک لحظه ها لذت بی‌بهای خداوند که به ما عطا کرده است. یک مسکین بینوا از مال دنیا هیچ چیز نداشت، نزد حکیم آمده شکایت از ناداریش کرد. مرد حکیم اندکی فکر کرد و جواب داد: آیا راضی هستی که دو چشم خود را به نرخ گران به نابینای فروشی؟ مسکین گفت: نه، هرگز نمی فروشم. مرد حکیم باز پرسید: آیا راضی هستی که دست و پای سالمت یا یگان اعضایت را به کسی که اینها را ندارند فروشی؟ مسکین گفت: من راضی نیستم، هرگز نمی فروشم. مگر تن سالم شما این نعمت نیست؟ مگر این نعمت ها را که به شما داده است سزاوار نیست که او را شکرگزاری کنید؟ اگر قدر نعمت ها رسیدن خواهید، او را از دست دهید. این چی گپ است؟ این را کی می خواهد؟ البته هیچ کس نمی خواهد. حداقل به شخصانی که از این نعمت ها محروم هستند نظر اندازید. شاید قدر نعمت ها رسید، شاید شکرگزار باشید.